ببینیم خودمون رو اینقدر درگیر آدم‌ها بر اساس قد و وزن و هیکل و استایل و چهره و رنگ مو و رنگ چشم و اینها نکنیم. پس بیایم این ظواهر رو کنار بگذاریم با توجه به اینکه زیبایی چیز خوبیه، همه ما دنبال زیبایی هستیم، اما زیبایی حقیقی زیباییه که در درون افکار ماست، درون قلب ماست. پس باید این رو در نظر بگیریم که هر موقع یک نفر رو انتخاب کردیم و اون گوهر طلایی و درخشان وجودش دسترسی پیدا کردیم و پی بردیم، اون آدم رو برای اون وجود پرمهر ستایش کنیم و دوستش داشته باشیم. اما ممکنه درگیر عارضه بشه، ممکنه درگیر تروما بشه، درگیر افسردگی بشه و خیلی چیزهای دیگه. اما من به عنوان یک پارتنر و یک همراه همدل، وظیفم اینه که در تمامی این بحران‌ها خودم رو ثابت بکنم، نقش حمایتگر خودم رو پررنگ‌تر بکنم، درک بیشتر و بهتری از طرف مقابلم داشته باشم و یک فضایی رو براش ایجاد بکنم که حتی اگر نیاز به تنهایی داره، یک مدتی رو برای خودش دلاک خودش باشه. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، کارشناس علوم رفتارشناسی و آسیب‌های اجتماعی. در کانال سیاه سفید خاکستری به بررسی روابط عاطفی، اجتماعی و خانوادگی بین آدم‌ها می‌پردازیم. امیدوار هستم که از مطالب لذت ببرید و اونها رو به صورت منظم دنبال بکنید. خواهش میکنم که از پایین همین ویدیو سابسکرایب رو انجام بدید و ویدیوهای قبلی ما رو هم نگاه بکنید. امیدوارم که مطالب مفید فایده باشه و ازشون لذت ببرید. با سپاس. خب در یک رابطه قرار داریم که گاهی وقتا یکی از طرفین دچار یک فقدان بسیار بزرگ میشه. یک غم سنگینی رو تجربه میکنه، یک عزیز نزدیکی رو از دست میده و درگیر یک بحران و افسردگی حاد میشه و برای مدت خیلی زیادی ممکنه به این حالتش ادامه بده. خب طبیعتاً وقتی که ما در یک رابطه با پارتنر یا همسر خودمون هستیم، تا حدودی این شرایط رو در ابتدا درک میکنیم و سعی میکنیم که با آرامش و دلداری دادن اون رو به آرامش برسونیم و این فقدان رو براش آسان تر کنیم. خب خیلی از آدم ها دو دسته هستن. یک سریا این هستش که در این قالب فرو میرن و ادای عزادار بودن رو در میارن تا توجه و محبت شما رو بیشتر به سمت خودشون جلب بکنن. گاهی وقتا با ناسازگاری کردن، با توجیهاتی که الان من در شرایط عزاداری هستم، شما رو حتی از خودشون میرونن. اما شما باید توجه داشته باشید که باید صبوری بکنید، باید حمایت بکنید، چون این آدم حتی اگر تظاهر به عزاداری بکنه، باز هم آدمی هستش که درگیر این فقدان شده و نیاز به توجه بیشتر شما داره. خب یک سری آدم ها هستن که در این موقعیت که قرار میگیرن عمیقاً و کاملاً عزادار میشن. یعنی انقدر این غم رو با خودشون حمل میکنن، انقدر این فقدان رو برای خودشون بزرگ میبینن که هیچ راه برون رفتی از اون برای خودشون نمیبینن. ممکنه دوره افسردگی، دوره بی‌حوصلگی، دوره پرخاشگری طولانی مدتی رو در رابطه با شما جلو ببرن. خب آدم ها تا حدود زیادی سعی میکنن که درک بکنن این شرایط رو برای طرف مقابلشون، سعی بکنن که آسون بگیرن، اما بعد از مدتی یکی از این طرفین خسته میشه. یعنی با توجه به اینکه میبینه که این آدم دیگه داره بیش از حد به اون فقدانه توجه میکنه تا به این رابطه و یا زندگیش، اون وقتی که اون طرف مقابل هم دچار دلزدگی میشه. پس یادمون باشه اگر خدای نکرده درگیر یک همچین فقدانی شدیم یا همچین عارضه‌ای برای ما اتفاق افتاد، این رو خودخواهانه در نظر نگیریم که همه جهان باید به من توجه کنن، باید شرایط من رو درک بکنن و باید با من عزاداری بکنن. من میدونم خیلی وقتا سخته، از دست دادن بسیار سخته و اینکه شاید سالها آدم نتونه با اون فقدان کنار بیاد، اما جریان و روال اصلی زندگی که متوقف نشده. هر کدوم از ما درگیر یک رابطه و یا یک خانواده‌ای هستیم که نسبت به اون مسئولیت‌هایی داریم
پس نمیتونیم این مسئولیت رو از گردن خودمون باز بکنیم و با این توجیه و بهانه که من عزادار هستم کسی با من صحبت نکنه، کسی به من نزدیک نشه و این شرایط رو تا حدی پیش ببرن که طرف مقابل دیگه هیچ گونه احساسی رو نسبت به شما و برای همدردی به شما نداشته باشه. خب ما داریم نگاه میکنیم که آدم ها ممکنه در یک بحران هایی قرار بگیرن که ممکنه رابطهشون سرد بشه، ممکنه حتی این از نظر ظاهری و یا اخلاقی هم اتفاق بیفته. یعنی ممکنه شما با یک نفری در ابتدای رابطتون یا ازدواجتون بسیار خوشحال و خندون بودید، بعد از مدتی یکی از طرفین دچار بحران‌های روحی و روانی شده و خب طبیعتاً اگر به دادش نرسیم، اگر تحت درمان قرار نگیره، ممکنه به خودش و به دیگران هم آسیب برسونه. پس وظیفه ما به عنوان یک پارتنر این هستش که با توجه به شرایطی که طرف مقابلمون داره همون نقش حمایتگر خودمون رو به درستی و به جا انجام بدیم، تا حد ممکن همراهی و همدلی داشته باشیم و هر جا که دیدیم که داره از دستمون خارج میشه سعی کنیم با یک تذکر و یا یک تلنگر طرف مقابلمون هم نسبت به شرایطی که به وجود آورده آگاه بکنیم. چون خیلی وقتا آدم ها دوست دارن که در نقش یک آدم مظلوم شکست خورده از دست رفته باشون برخورد شه تا حس ترحم شما رو نسبت به خودشون برانگیخته تر بکنن. خب میگم این قالب ممکنه خودآگاه باشه، ممکنه ناخودآگاه باشه، یعنی واقعا نمیشه تشخیص داد که چه کسی داره تمارض میکنه به عزاداری، چه کسی عمیقاً عزاداره یا عمیقاً درگیر بحرانهای روحی و روانیه. خب میگم خیلی ها مشخصه های دروغی بودن احساساتشون رو به شما نشون میدن، یعنی ناخواسته در یک لحظه رفتاری رو انجام میدن که حواسشون نیست و شما میتونید تو اون بزنگاه متوجه بشید که این آدم داره ادا در میاره، تمارض میکنه و یا نه حقیقتا درگیر بحرانیه. ممکنه از نظر ظاهری من یک نفر رو انتخاب کردم که امروز درگیر یک بیماری شده باشه. وظیفه من به عنوان یک همراه این هستش که در سخت‌ترین شرایط همچنان در کنار طرف مقابل و عزیزم بمونم، از اون حمایت بکنم، فارغ از هر آن چیزی که قراره اتفاق بیفته. ما نمیتونیم سلب مسئولیت کنیم از خودمون و اون آدم رو با توجه به شرایطی که براش پیش اومده رها بکنیم. ببینید همه آدم ها درگیر یک سری تروماها و یک سری اتفاقات ممکنه بشن، ولی آدم‌های حقیقی زندگی شما آدم‌هایی هستن که در لحظه لحظه سخت زندگی در کنار شما هستن و خودشون رو ثابت میکنن. یه موقع‌هایی میبینید که همسر شما، پارتنر شما و یا شریک شما از نظر ظاهری دچار یک تفاوت فاحشی میشه، یا به شدت لاغر میشه یا به شدت چاق میشه و ممکنه دوران افسردگی بعد از زایمان داشته باشه و این دست آرزه هایی که ممکنه برای همه رخ بده. این که ما روز اول اون آدم رو با اون شرایط دیدیم، پسندیدیم و انتخاب کردیم، به این معنا نیستش که اگر این آدم دیگه تغییری کرد دیگه این رو دوست نداشته باشیم. خب اگر ما بخوایم در یک رابطه دراز مدت هم نگاه بکنیم، خب طبیعتا میتونه بگه خب طرف مقابل من پیر شده، فرتود شده، چروک به صورتش افتاده، خب من دیگه اینو نمیخوام. نه، اصلا این درست و انسانی و در حقیقت عادلانه نیست. ببینید ما باید با توجه به اینکه اون آدم که هست اون رو دوست داشته باشیم، خودمون رو از درگیری و ظواهر خارج بکنیم. انقدر دنبال زیبایی و هیکل آنچنانی و استایل ایکس و نمیدونم موی ایگرگ و این داستان ها نباشیم. سعی کنیم به درون آدم ها بیشتر توجه کنیم و انتخاب بکنیم. چون بعد از مدتی شما زیباترین آدم در کنارتون باشه، اگر اخلاق نداشته باشه زشترین هاست. و ممکنه یک آدم نازیبا رو ببینید که انقدر قلب بزرگ و مهربونی داشته باشه که انقدر شیفتش میشید که دیگه هیچ گونه عیبی در چهره یا در اندام اون آدم دیگه نمیبینید. پس ببینیم خودمون رو انقدر درگیر آدم ها بر اساس قد و وزن و هیکل و استایل و چهره و رنگ مو و رنگ چشم و اینها نکنیم. آدم ها درونشون هستش که قابل ستایشه. پس بیایم این ظواهر رو کنار بگذاریم
با توجه به اینکه زیبایی چیز خوبیه، همه ما دنبال زیبایی هستیم، اما زیبایی حقیقی زیباییه که در درون افکار ماست، درون قلب ماست. پس باید این رو در نظر بگیریم که هر موقع یک نفر رو انتخاب کردیم و اون گوهر طلایی و درخشان وجودش دسترسی پیدا کردیم و پی بردیم، اون آدم رو برای اون وجود پرمهر ستایش کنیم و دوستش داشته باشیم. اما ممکنه درگیر عارضه بشه، ممکنه درگیر تروما بشه، درگیر افسردگی بشه و خیلی چیزهای دیگه. اما من به عنوان یک پارتنر و یک همراه همدل، وظیفم اینه که در تمامی این بحرانها خودم رو ثابت بکنم، نقش حمایتگر خودم رو پررنگتر بکنم، درک بیشتر و بهتری از طرف مقابلم داشته باشم و یک فضایی رو براش ایجاد بکنم که حتی اگر نیاز به تنهایی داره، یک مدتی رو برای خودش دلاک خودش باشه. خیلی وقتا ما متاسفانه فکر میکنیم داریم به طرف مقابلمون توجه میکنیم، ولی در صورتی که داریم باعث آزارش میشیم. پس همیشه یک فضای بازی رو برای اون آدم به وجود بیارید، اجازه بدید که در درون خودش برای خودش تنهایی عزاداری کنه، تفکر بکنه و اینکه بتونه احساساتش رو مدیریت بکنه نسبت به بحرانی که داره. هر آدمی از شنیدن یک اتفاق ناگوار در درونش یا بیرون زندگیش مطمئناً دچار فروپاشی میشه، اما ما باید بدونیم که چه موقعی حمایت بکنیم، چه موقعی فاصلمون رو حفظ کنیم و اجازه بدیم که طرف مقابلمون نفس بکشه. باید همه اینها رو در نظر بگیریم، چون روابط انسانی بسیار ظریف و موشکافانه است. یعنی اگر ما خیلی بی هوا وارد یک رابطه‌ای بشیم که ندونیم که چجوری مدیریتش بکنیم، ممکنه به جای اینکه کمکی کرده باشیم بدتر آسیب جبران ناپذیرتری رو زده باشیم. پس باید این رو در نظر بگیریم که همه ما در شرایط‌های مختلف ممکنه دچار عارضه بشیم، دچار تغییر بشیم، حالا از نظر روحی، جسمی و روانی. اما این همراه ما هستش که باید در کنار ما قرار بگیره و بتونه به ما کمک بکنه که از این بحران‌ها عبور بکنیم. پس توجه داشته باشید که هرگز خودتون رو در یک سیکل طولانی مدت برای عزاداری، برای قصه خوردن، برای احساس ناتوان بودن قرار ندید، چون هرگز این اتفاق سرانجام خوشی رو برای شما نخواهد داشت. علاوه بر این که همراه زندگیتون رو از دست میدید، خودتون رو هم از دست میدید. اون وقته که دیگه هیچ راه جبرانی وجود نداره. پس خیلی تمایز به این که چه اتفاقی افتاده یا تمایل به ادامه دادن اون حالت نداشته باشید، چون جریان زندگی ادامه داره و اگر شما توقف بکنید مطمئنا از شما عبور میکنه و شما رو با تمامی مشکلاتتون تنها میذاره. امیدوار هستم که در هر کجا که هستید در صحت و سلامت کامل جسمی، روحی و روانی و عقلی باشید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. شاد و پاینده و پیروز باشید.